شوم و من اینا یک مدل دیگه قیچی میکنم برای لباس های مجلسی. از همین بالا 19 سان میایم یا 18 سان 19 سان. این 19 18 میگیرم من. اگه صاف قیچی کنیم همین 19 خوبه. ما میخوایم نکش یک ذره تیزتر باشه. اینجا را 17 میگیرم باشه نکش یک ذره تیزتر بیایه. این حالی ای 5 باید وصل کنم در اینجا. و اندازه 4 سان اینجا را خط میکنم. این را خط میکنم مثل یک کنگورایی قسمت یخنش میشه. کنگورایی از اینجا. خب این حالی از اینجا رو در این قسمت خاتم میکنم. بالاتنه برای لباسی مجلسی. خب این حالی اینجا اضافه داره. از اینجا 2 سان میکشم 2 سان این طرف. اینجا را قیچی نمیکنم، فقط اینی میره مثل یک 5 فوری. به اینجا ختم میکنم و ایرم دراز میکنم. ای 5 که اینجا ای باید در نوک سینه بیایه. ای که برای لباس معمولی بود کوتاه‌تر بود به زیر سینه. ای خوب اینجا در نوک سینه بیایه و از اینجا از داخل به این شکل کم شوه. کمرش خوب تنگ بیایه. ایره قیچی نمیکنم. ایره برای این مدل و برای لباسی چی بود؟ لباسی معمولی بود. یک دفعه دیگه ما از قیچی کرده بودم. خب او را از روی چی گرفته بودم؟ از روی همو مانکن گرفته بودم. شاید کلاگی مانکن نداشته باشه. این رقمی قیچی کردم که شما بفهمین. کسایی که مانکن نداره میتونین همینطور قیچی کنین. ببینین به این شکل این پیش است و لباس های مجلسی به این شکل دوخته میشه. کمی دیگه هم از اینجا میزنم. خب کمرش تنگه. به این شکل
اگر پیش لباستان واز بودک این برای پیش بسته است. این برای پیش بسته است که پیش بسته باشه. این را به این شکل مثل کنگوری میه. این را اگر در روی تکه بانیم دیگه شام به این شکل میه. یک لباس زرد دخته بودم، لباس زرد آبی همین بالاتنه زیرش مثل همی بود. دیگه شام اینجا میه. اگر میتونین در این مدل قیچی کنین اینمی تو خیلی کاربرد داره. این بالاتنه این خود مایل از روی از الگوی بالاتنه که قیچی کردم این خورد شده. باز شما میتونین اینمی رو بگیرین بانین در روی دیگه کاغذ کلان قیچی کنین. در دیگه سایز اگه خواستین میتونین همه تو بانین در روی. اگه سایز کلان خواستین میمانین بانین در روی چی از اینجاش سایزش کلان کنین در دیگه سایز بکنین. اگه خواستین که پیشش واز باشه پیش واز کنین یا که زیادتر مود است تو پیش بالاتنه واز است. اینجا هم خوب گرد اینجا ختم کنین. اگر نه که پیش واز نکنین اینمی خودش یک کنگوره‌ای خوب میاد. اگر بخواین از اون مدلای دیگه پیش واز باشه خوب پیش بالاتنه تا پایین میتونین به این شکل قیچی کنین. خب این شد نالی پیش بالاتنه. اینجاش در لباس داخته بودم اینجاش جالی داشته یک قیق جالی هست. خب این پیشش شد. این حالی پشت است. پشت به این شکل میگیرم. پیش یک دو این از اینجا از اینمی حلقه آستین خط صاف میکنم. خب اندازه 1 سانت دوره از اینجا میزنم. نیم سانت 1 سانت هم نیست خیلی کم. نیم سانت تا اینجا قسمت کمرش چنگ شود. خب این از اینجا میگیرم 11 سانت قسمت فایفش 2 سانت این طرف 2 سانت 2 سانت نمیگیرم 1 سانت میگیرم 1 سانت این طرف 1 سانت هم این طرف 1.5 سانت 1 سانت این طرف 1 سانت این طرف. اول یک خط مستقیم میکنم. این به خاطر قسمت 5 اینجا یک کمی کجی داره این صاف میکنم. دوستان از اینجا خب اینجا بستگی داره میتونین این هم صافم بکنین. ما یک دوستان پایین میایم قسمتی پشتشه یعنی بیشتر باشه از قسمت.
میرسه به این شکل. بالاتنه میشه. این فیفا را اشتباه نکنید که فیفا برای لباسی معمولی بود. اینجاش هم صاف کنم برای از این دیگه فیف لازم نیست. این را برای بالاتنه معمولی قیچی کرده بودم. چهار به این شکل. این حالی این خورد است. این خورد است. میره یقی دخت نداره. برای سایز خورد میتونین امیر استفاده کنین. برای سایز خورد امی خوب است. برای سایز کلانتر اینالی ایرانه داری دیگه کاغذ میمونیم. این بالاتنه گفتم خیلی کاربرد داره. ایره قیچی کنین، پیش خود نگاه کنین. خیلی لباسا از روی امی دوخته میشه. یکم درازتر هم میگیرم که برای بعضی لباسای اگر قد بلند باشه به درد بخوره. ما ایره نگاه میکنم. باز اگر لباسایی که قدش نفرایی که قدش کوتاه بود میتونین از پایینش کوتاه‌تر بکنین، یا که اگر از کدام کسی که بود سایزش از کدام کلام بود. من اینجا را قیچی نکردم، ببخشید یادم رفت. قسمتم قیچی شوه. یک قسمتی پشت است که پشتش تنگ شوه، خب کمرش چنگ شوه. اینم یالی اینه میره به می شکل. اینه تو قیچی میکنم از روی ازی. اول باشه یک شوی کشم. این قینقه اندازه دخت میگیرم دیش. درازیشم قدراز میگیرم. اندازه یکسان از اینجاش دخت میگیرم. اگه از این سیما اگه زدین در درزایش درزش بردارتر بگیرین، یعنی اضافهش زیادتر بگیرین. سابقا از این مدل یک دانه قیچی کرده بودم. اندازش از روی مانکن گرفته بودم. یک پیرنج زرد و آبی دوخته بودم. باز کسایی که مانکن نداره به این شکل میتونه قیچی کنه. اگر مانکن داشته باشین از روی مانکن اندازه بگیرین که بخوی بدونی عیب ایراد میایه. و این بدون مانکن وقتی قیچی شده شاید یک کم و توم عیب ایراد داشته باشه. بعضی جایش شما اول ایره در روی یک تیکه به درد نخور قیچی کنین، با زور بدوزین، در جان خود برابر کنین، ببینین اگر بدون عیب و ایراد بود الگوی خود همونطور جور کنین. و اگر عیب و ایراد داشت یکم توم اون جایش قیچی کنین که همونطور میشه. عیب و ایرادایش بگیرین، باز وقت در الگوی در روی تیکه اصلی خود مانده قیچی کنین و این الگو رو پیش خود نگاه کنین. خیلی کاربرد داره. برای خیلی از لباسا میتونین از این استفاده کنین. و مرا فالو کنین. من از روی از لباس میدوزم و این بالاتنهش هسته. باز قسمت های بعدیش هم میتونین ببینین
اگر خوشتان آمد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای جدید ما با خبر شوین که باز ویدیوهای بعدی ما پست کردم و حتما ببینین. خداحافظتان تا ویدیوی بعد.